سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد یک غذایی صحبت بکنم که در واقع این غذا یک دوا هست، یک دارو هست، یک غذای نوستالژیک، یک غذایی که حکمای ما آوردن توی سیستم غذایی مردم و مردم در عصر جدید و در این دور زمانه به نظر بنده نیاز دارن به اینکه هفته یک بار ازش استفاده بکنن. البته نمیخوام بگم همه، ولی اکثر طیف جامعه بایستی استفاده بفرمایند، چرا که این غذا هم میتونه پوکی استخوان رو رفع بکنه، این غذا میتونه کمک بکنه به بهبود عملکرد جنسی، تأثیر بسیار فوق‌العاده‌ای داره در تقویت قوای جنسی. این غذا هم برای پوست خوبه، هم برای مو خوبه، کم خونی رو برطرف میکنه. یکی از بهترین غذاها برای رفع کم خونی عزیزان همین غذای حکیمانه هست و من در این ویدیو میخوام آموزش هایی رو بدم خدمت شما از طبخ این غذای ساده و در عین حال علمی و حکیمانه که اگر در واقع با این ترکیبات و با این فرمول ساخته بشه میشه یک دارو برای مفاصل، برای کمردرد، برای چشم و برای سایر بخش‌های بدن. و این غذا آبگوشته. درسته که آبگوشت رو خیلی شنیدید، ولی قطعاً نکاتی داره که من این ویدیو رو ساختم و این ویدیو رو تقدیم میکنیم به همه آبگوشتخورای محترم و همه کسانی که آبگوشت دوست ندارن و یا اینکه به خاطر بعضی از مسائل آبگوشت نمیخورن. قطعاً نظرتون عوض خواهد شد و از این به بعد یه دید دیگه‌ای خواهید داشت به آبگوشت، به شرطی که با این سبکی خدمت شما عرض میکنم پخته بشه و آماده بشه. با من همراه باشین. عزیزان، منظور از آبگوشت گوسفند هست و ما در این ویدیو آنچه خدمت شما عرض میکنیم منظور آبگوشت با گوشت گوسفند هست و نه سایر گوشت ها، که سایر گوشت ها در واقع این خواص رو ندارند و بالاترین گوشت گوسفند از حیث سلامتی برای بدن انسان و یک اصل حکیمانه قدیمی هست که علم روز هم اون رو تایید میکنه، اینه که هر قسمت از بدن گوسفند معادل اون رو در بدن انسان تقویت میکنه و برای بهبودی و سلامتی اون عضو مفید هست. مثلا چشم گوسفند برای چشم، قلب گوسفند برای قلب انسان و ستون فقراتش برای کمر انسان که اینو خودم تست کردم. مریضی داشتم که درد شدید داشت، کمر درد بود، بهش توصیه کردم هفته 2 بار گوشت راسته گوسفند، کمر گوسفند رو بپز و بخور و این کارو کرد و گفت هر سری که من این گوشت رو میخوردم گویا که یک مسکن بسیار قوی میخوردم و درد کمرم ساکت میشد. پای گوسفند، استخوان‌های گوسفند در واقع برای مفاصل و استخوان‌ها خوبه و این به صورت کلی بود. جزئیات رو هم خدمت شما عرض میکنم. آبگوشت و استخوان و مفاصل. عزیزان، اگر آبگوشت رو اینطوری که خدمت شما میگم در انتهای ویدیو طبخ بکنید، شما تا آخر عمر دچار پوکی استخوان نمیشید و اگر افرادی هستن که پوکی استخوان دارن، پوکی استخوانشون رو هم میتونید برطرف بکنید طبق تجربه 18 ساله بنده در درمان بیماری‌ها به روش نچرال و طبیعی. آبگوشت یک داروی فوق‌العاده است. آبگوشت میتونه با آزادسازی کلسیم، فسفر، ویتامین دی و مواد معدنی مختلف استخوان‌های شما رو محکم بکنه. آبگوشت میتونه کمک بکنه به استحکام رباط‌ها، غضروف‌ها و مفاصل. آبگوشت و کمخونی. عزیزان، کسانی که کمخونی دارن، کسانی که ضعف دارن و خستگی مفرط دارن، یکی از بهترین غذاها و مولتی ویتامین های طبیعی آبگوشت هست، به شرطی که اینجوری که میگم در ادامه با من همراه باشید تا بگم چطوری بپزین تا اون باعث رفع کمخونی شما هم بشه. آبگوشت و گوارش. عزیزان، آبگوشت برای گوارش بسیار عالی هست. آبگوشت میکروب هایی که سلامتی ما به اونها وابسته است، میکروب هایی که باعث نشاط میشن و کمک میکنن به ساخت سروتونین و نشاط در مغز، میکروب هایی که کمک میکنن به ساخت برخی از ویتامین های مفید برای بدنمون. بنابراین آبگوشت هم باعث رفع یبوست میشه به شرطی که
با نون خشک استفاده بشه و هم باعث دفع اخلاط اضافی در روده و معده میشه که این خیلی مهم هست در سلامتی. آبگوشت و پوست. عزیزان، آبگوشت یکی از بهترین غذاها برای پوست هست، چرا که کمک میکنه به ساخت بهتر کلاژن در بدن و باعث جوانسازی پوست میشه. و جالب اینه که بدونید پیرمردها، پیرزنهای روستایی رو اگر ببینید که اینها آبگوشت خور هستن، پدر بزرگ من یکی از اونا بود. پدر بزرگ من غذای هر روز ظهرش هر روز بدون استثنا آبگوشت بود و میرفت سر مزرعه و کار میکرد و اینها. وقتی میومد خونه، آبگوشتی که مادر بزرگم سر صبح گذاشته بود تا ظهر، در واقع این آبگوشت رو استفاده میکرد و در سن بالای 70 سال به من میگفت بابا جان، من تا حالا حتی یک دارو استفاده نکردم، یک آمپول نزدم، یک قرص هم نخوردم و اگرم مریض میشد خیلی سریع با همون روش‌های طبیعی در واقع بهبود پیدا میکرد. بنابراین آبگوشت یک غذای حکیمانه هست و کمک میکنه به سلامتی. و قدیمی‌ها بسیار خوشپوست و خوشمو بودند، چرا که از آبگوشت استفاده میکردن و کلاژن لازم به بدنشون میرسید و هم پوست خوب و هم موی خوبی داشتن. آبگوشت و دیابت. عزیزان دیابتی، اینو بدونید آبگوشت شاخص گلایسمی پایینی داره. زمانی که درست و اصولی طبخ بشه، قند خون رو به صورت ناگهانی افزایش نمیده و بهتره که با من همراه باشید. یه خورده صبر کنید، خواهم گفت که چطوری بپزید. اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده و دوست دارین از این مطالب نچرال و ارگانیک استفاده بفرمایید، یه کامنت به ما بدید از کدوم شهر هستید و خستگی رو از تن تیم ما بیرون ببرید وقتی که ما میبینیم از کدوم کشورها دارن پیام میدن و خیلی خوشحال میشیم همه عزیزان فارسی زبان که این ویدیو رو میبینن. آبگوشت و تقویت میل جنسی. عزیزان، آبگوشت یکی از بهترین غذاها برای افزایش میل جنسی هست، به دلیل اینکه موادی که داخلش به کار میره اینها هورمون تستوسترون رو افزایش میدن، هورمون‌های جنسی رو افزایش میدن و چون چرب هم هست باعث حتما این مقدار چربی داشته باشه و چون چرب هم هست باعث جذب ویتامین‌های مفید برای بهبود عملکرد جنسی میشه. عزیزان، از زمانی که مردم برنج خور شدن و سردی رو آوردن و کربوهیدرات رو آوردن به جای پروتئین آوردن در رژیم غذایی خودشون، اکثرا الان جامعه دچار مشکلات جنسی هستن، ضعف جنسی و مشکلات جنسی که باز خود این میشه ریشه خیلی از مشکلات خانوادگی، طلاق‌ها، مشکلات عصبی. چرا؟ چون رضایت جنسی نیست. بنابراین این غذا میتونه یک دوا و یک داروی خوب باشه برای حل مشکلات جنسی. آبگوشت و چاقی. عزیزان، آبگوشت یک غذاییه که شما رو چاق نمیکنه، اینو در جریان باشید. آبگوشت به دلیل ترکیباتی که داره، به دلیل نخودی که داره، سبزیجاتی که داره، مواد مختلفی که داره، حس سیری رو افزایش میده و اشتهای کاذب رو از بین میبره و شما وقتی که آبگوشت میخورید تا ساعتها میتونید بعدش فستینگ داشته باشید و بدن شما احساس نیاز به غذا نداره. بنابراین عزیزانی که میخوان لاغر بشن، من در رژیم‌های غذایی که میدم برای لاغری در واقع یکی از اون غذاها آبگوشته و خیلی با خیال راحت استفاده بفرمایید، اصلا نگران چاقی هم نباشید. آبگوشت و شیردهی. آبگوشت اینقدر به بدن قوت و قدرت میده که برای شیردهی خانم‌های شیرده بسیار عالی هست و باعث افزایش شیر میشه. اگر نگران نفخش هم هستن میتونن نخود رو بخیسونن و بعد از یه مدتی خیس خورده نخود رو در آبگوشت بریزن که نفخ هم نداشته باشه. حالا بریم سراغ روش پخت اصولی آبگوشت، اینکه چطوری آبگوشت رو بپزیم که بهترین بهره برداری رو از این غذای خوشمزه داشته باشیم. اولین نکته عزیزان برای پخت آبگوشت ظرف آبگوشته. خیلی مهمه، شاید نشنیده باشین. اگر آهن غذا بخواد جذب بشه، زمانی که شما در ظروف آلومینیومی غذا رو میپزید، این آبگوشت در واقع اون خاصیتی که باید داشته باشه نداره. قطعاً بهترین ظروف اگر شرایطشو دارید، اگر میتونید تهیه بکنید، ظروف سنگی هست. ظروف سنگی که خیلی کم هست و خصوصا در خراسان، منطقه مشهد و اینها وجود داره. اگر
دسترسی دارید، آشنا دارید، میتونید تهیه بکنید. سایتایی هم هستن که میفروشن این ظروف رو به سر تا سر دنیا هم میفرستن. در خارج از کشور هستید، سایت دکتر گرین لایف سایت بسیار خوبی هست، محصولات ارگانیک ارسال میکنه به کشورهای مختلف. در داخل کشور هم سایت خانه احسان .com میتونید این ظروف رو تهیه بکنید. بهترین ظروف سنگی هست. اگر ظروف سنگی نداشتید، ظروف شیشه‌ای، اگر نبود ظروف استیل و ظروف ملامینه میتونه ظروف مناسبی باشه. ظروف تفلون ظروف خوبی نیست. ظروف گرانیتی هم در واقع یک لایه تفلون داره، اون هم خیلی مناسب نیست. ولی با همه وجود این مسائلی که میگم به این معنی نیستش که اگر این ظروف نباشه اون خواص رو نداره. نه، این ظروف اگر باشه خیلی اثر بهتری خواهد داشت. حالا آبگوشت رو با چی بپزیم؟ عزیزان، آبگوشت حتما بایستی با نخود پخته بشه. تحقیقات نشون داده که زمانی که گوشت در کنار حبوباتی مثل نخود خیلی مهمه. لوبیا نمیتونه کار نخود بکنه. حبوبات دیگه، هیچ حبوباتی مثل نخود نیست. و زمانی که نخود در واقع در کنار گوشت قرار میگیره، جذب آهن بهتر انجام میشه، جذب ریزمغذی‌های گوشت بهتر انجام میشه. پس در آبگوشت خودتون حتما از نخود استفاده بفرمایید. مورد بعد، در آبگوشت خودتون حتما استخوان بیاندازید عزیزان. استخوان بیاندازید. استخوان‌های گوسفند هست که کلسیم آزاد میکنه. بهترین جا برای آبگوشت هم که میدونید اون قسمت قلوه‌گاه یا دنده‌های گوسفند هست که زمانی که شما 5-6 ساعت 7 ساعت میذارید در واقع میپزه، استخوان‌ها بعد دیدید نرم میشه. استخوان‌هایی که توی قابلمه ریختید نرم میشه. چرا؟ چون کلسیومی که باعث سفتی استخوان میشد آزاد شده در آب آبگوشت و اون آب آبگوشت سرشار از کلسیوم هست، سرشار از ویتامین دی هست و زمانی که شما مصرف میکنید در واقع دارید یک مولتی ویتامین طبیعی و عالی به استخوان‌های خودتون میرسونید. و کسانی که آبگوشت رو در رژیم غذایی خودشون دارن، اینها تا آخر عمر پوکی استخوان نخواهند گرفت. مورد بعد، آبگوشت رو خیلی ها اهتمام دارن به سیب زمینی. سیب زمینی خیلی جالب نیست با توجه به اینکه الان خیلی کود شیمیایی زیادی میدن و اینها. سیب زمینی رو حالا کم هم بندازید اشکالی نداره. بعضیا داخل آبگوشت سیب میندازن، بعضیا به استفاده میکنن، بعضیا آلو استفاده میکنن، هیچ مشکلی نداره. و سیب زمینی های ارگانیک اگر تونستید پیدا بکنید مشکل نداره. مورد بعد، آبگوشت رو حتما یه تیکه دنبه یا چربی هم داخلش بیاندازید. چرا؟ به دلیل اینکه چربی های موجود در آبگوشت عزیزان کمک میکنه به بهبود آنزیم ها و هورمون های جنسی ما، چون هورمون های جنسی از چربی ساخته میشه، نیاز به اسیدهای چرب داره و اسیدهای چرب و چربی موجود در آبگوشت باعث میشه که ویتامین های محلول در چربی مثل ویتامین A, D, E و K، این 4 تا ویتامین که ویتامین محلول در چربی هستن بهتر جذب بشن و هر کدوم اینها هم نقش بسیار مهمی در سلامتی جسم ما دارن. بنابراین حتما آبگوشت رو چرب کنید، نگران نباشید. عزیزان، چیزی که نگران کننده هست قند هست در رژیم‌های غذایی، نه چربی. و اگر چربی خون بالایی ندارید یا اگر یه مقداری فعالیت فیزیکی دارید، حرکت دارید و پیاده روی دارید، میتونید به راحتی آبگوشت رو چرب کنید و چرب استفاده کنید. ادویه های مناسب رو هم در آبگوشت معمولا میریزن. یکی از اون ادویه های فوق العاده و عالی زردچوبه هست و زردچوبه خودش یک آنتی اکسیدان عجیب و فوق العاده هست، یک ضد سرطان فوق العاده هست. و ادویه یعنی چی؟ یعنی جمع دوا. بنابراین این داروهای مختلف هست که شما در آبگوشت میتونید اضافه کنید و بستگی به فصل، بستگی به آب و هوا و مزاج خانواده خودتون میتونید اینها رو به آبگوشت اضافه بفرمایید. بعضی‌ها من دیدم مثلا فلفل میریزن، خب دوستان بدنهای گرمی داشته باشن، هوا سرد هست میخوان گرمتر بشه بدنشون. بعضی‌ها از لیمو استفاده میکنن، میخوان طعم آبگوشت خنک‌تر بشه. ولی اون چه که توصیه میکنم رب خیلی نریزید و گوجه فرنگی که خیلی گیاه جالبی نیست و مردم خیلی بهش علاقه دارن، اینو بدونید از حیث سلامتی ارزش غذایی خاصی نداره و حتی بعضا خیلی مورد تایید هم نیست گوجه فرنگی. بنابراین رنگ آبگوشت خودتون رو از ادویه‌های مختلف میتونید استفاده بکنید یا اگر هم خواستین استفاده بفرمایید گوجه فرنگی درسته میتونید داخل آبگوشت بریزید و آبگوشت رو رنگی بکنید بدون استفاده از رب گوجه فرنگی که خیلی
جالب نیست. آبگوشت عزیزان در اقصانقاط کشور ایران به سبک‌های مختلفی پخته می‌شده و همشون خوبه، همشون در واقع درست و حکیمانه هست و بعضی‌ها مثلا آبگوشت قنبیت کلم قمری می‌ریختن، بعضی‌ها سیب می‌ریختن، بعضی‌ها آجیل می‌ریختن داخل آبگوشت، بعضی‌ها سیر زیادی می‌ریختن، پیاز می‌ریزن. همه اینها درست و اصولی و خوب هست و کمک کننده به سلامتی. بعضی وقت از آبگوشت فقط میخوان استفاده درمانی داشته باشید. اونجا مثلا برای مفصل‌های فرد آسیب دیده یا کسی که آرتروز داره از آبگوشت پاچه استفاده میکنه. پاچه رو میذاره میپزه و بعد از مدت 5-6 ساعت تا 7 ساعت تمام اون پاچه گوسفند رو در واقع لعاب داده و ژلاتینش خارج شده، کلسیم آزاد شده و اون آب آبگوشت فوق‌العاده عالی هست برای مفاصل. کسانی که مشکل مفصلی دارن من بهتون قول میدم اگر شما 1 ماه هر روز در واقع پاچه گوسفند مصرف کنید مفصل‌های شما ترمیم خواهد شد. تجربه اینو میگه، من خیلی تست کردم عزیزان و اینو به تجربه خدمت شما میگم، به راحتی میتونید استفاده کنید. اگر نگران غلظت خون هستید بعد از خوردن آبگوشت، چه آبگوشت پاچه چه آبگوشت در واقع با نخود و گوشت، حتما پیاز استفاده کنید که پیاز خام یک سری اثراتی داره. پیاز هم چربی خون رو کم میکنه، نمیذاره افزایش چربی خون اتفاق بیفته، یعنی خنثی کننده هست، مصلح آبگوشته. پیاز اثر آنتی باکتریال داره، اثر ضد میکروبی داره و نمیذاره بدن عفونت کنه. اگر عفونتی در بدن هست و آبگوشت که خیلی مقوی هست میکروب ها رو نمیذاره پرورش بده، رشد بکنه. مورد بعد پیاز عزیزان وقتی که همراه آبگوشت مصرف میشه، پیاز خام میل میشه، باعث هضم بهتر آبگوشت میشه و خود پیاز باعث ترشحات بهتر معده میشه و باعث تحریک ترشح آنزیم‌های گوارشی میشه. پیاز عزیزان حاوی ویتامین C و گوگرد هم هست که کمک میکنه به جذب بهتر آهن. ویتامین C کمک میکنه به جذب بهتر آهن و کسانی که کمخونی دارن وقتی که پیاز میخورن همراه آبگوشت کمک میشه به رفع کمخونیشون. خب بریم سراغ اشتباهات مصرف آبگوشت. یک سری نکاتی هست که کسانی که آبگوشت میخوان بخورن باعث اینا رو رعایت بکنن و دچار این اشتباهات نشن. اول از همه آبگوشت رو باید زمان مناسب بدید بپزه. آبگوشت رو در زودپز نپزین عزیزان. زودپز غیر اصولی، حرارت بیش از حد ایجاد میکنه و باعثی آرامپز بپزید، یعنی زمان پخت باید طولانی باشه، آروم، به اصطلاح قدیمی ها باید به دل بپزه، یعنی یه چیزی بالای 5 ساعت باید بذارید آبگوشت در واقع بپزه و عصاره گوشت و عصاره اون حبوبات وارد آبگوشت بشن. این نکته اول. مورد بعد، نونی که میخواین همراه آبگوشت بخورید نونهای خمیری نباشه خیلی بهتره و از نون خشک استفاده بفرمایید بسیار عالی هست. مورد بعد، کسانی که نقرس دارن بایستی در مصرف آبگوشت ملاحظه بکنن. اگر آبگوشت میخورن اینو بدونن یکی از بهترین مصلحاتش سماق هست، سماق استفاده کنن. کسانی که چربی خون هم دارن بایستی با ملاحظه آبگوشت رو مصرف بکنن. مورد بعد عزیزان، نمک آبگوشت بسیار مهمه. نمکی استفاده بکنید که ارگانیک باشه و نمک طبیعی استفاده بفرمایید و خود این نمک طبیعی باعث، چون منیزیم داره و زمانی که شما کلسیم و فسفر رو از آبگوشت و استخوان‌های در واقع گوسفند وارد بدن خودتون میکنید نیاز هست به منیزیم که این منیزیم رو زمانی که شما نمک استفاده میکنید، نمک ارگانیک منیزیم و پتاسیم داره که باعث فعالسازی ویتامین دی میشه و خود فعالسازی ویتامین دی باعث استحکام استخوان‌ها و رفع کمبود ویتامین دی میشه که یکی از مهمترین ویتامین های بدن هست. و کسانی که تا اینجا همراه ما بودن، در انتها میخوام یه نکته خدمت شما بگم. عزیزان اگر میخواین آبگوشتتون یک داروی فوق‌العاده بشه، به جای آب شیر بریزید، یعنی آبگوشت رو با شیر بپزید، با شیر گاو با شیر بپزید و یک داروی فوق‌العاده میشه برای ضعف جسمی، برای کسانی که ضعف جنسی دارن، ضعف جسمی دارن، برای کسانی که میخوان عضله بگیرن، کسانی که میخوان دچار ضعف پا نشن، آبگوشت رو با شیر بپزن. امتحان بکنید، فوق‌العاده عالی هستش. ممنون از همراهی قشنگ شما. اگر خوشتون اومد از ویدیو، کامنت شما و لایک شما کمک میکنه به انتشار بیشتر این مطالب. ممنون از همراهی زیباتون. خدایا رو نگهدار.